سلام، خیلی خوش اومدید به یه ویدیو فوتبالی دیگه. و امروز میخوایم توی ویدیو در مورد پرسپولیس صحبت کنیم و همونطور که میدونید من پرسپولیسی هستم و از اینجا سلام میکنم به همه هوادارهای پرسپولیس. و توی این ویدیو میخوام در مورد عملکرد پرسپولیس توی نقل انتقالات صحبت کنیم و اینکه چه بازیکنایی تونستن جذب کنن و چه خریدای اعتمادی برای پرسپولیس هست و لیست خروجی پرسپولیس رو بگیم. و ما تا الان 5 تا بازیکن جذب کردیم: مجتبی فخریان و محمد امین کاظمیان، 2 تا بازیکن جوونمون، پیام نیازمند، دیفوما و رضا شکاری. 3 تا بازیکن دیگه‌مون هستن که میخوایم دونه دونه اینا رو بررسی کنیم، عملکردشون رو بگیم و در واقع بررسی کوتاهی در مورد عملکرد این بازیکن‌ها هم داشته باشیم. مجتبی فخریان یه بازیکن 22 ساله است، متولد قزوینه، یه بازیکن بسیار آینده‌دار و فرز، سرعتی و در واقع بازیکن فوق‌العاده است که توی شمس آذر واقعا فوق‌العاده کار کرد. و این نکته‌ای که در مورد مجتبی فخریان هست اینه که به تمام تیم‌های بزرگ گل زده، یعنی در واقع متخصص گل زدن به تیم‌های بزرگه، یعنی هم به سپاهان گل زد، هم به پرسپولیس گل زد، هم به استقلال گل زده و هم به تراکتور. در واقع به همه تیم‌های در واقع بالانشین جدول به همشون گل زده و یعنی نشون میده که جلوی تیم‌های بزرگ خیلی خوب بازی میکنه. و چند تا از اون نمونه گلاشون هم من به شما نشون میدم اینجا که چقدر در واقع قدرت حمله توپ خوبی داره، چقدر باهوش این با جایگیری‌های مناسبی داره، تمام کنندگی خوبی داره، قدرت حمله توپ و در واقع سرعت خوبی داره و میتونه به ما خیلی کمک کنه، مخصوصا توی دربی که میگم توی بازی‌های بزرگ خیلی خوب بازی میکنه. گل‌های تماشایی که توی این فصل زده، البته خود مجتبی فخریان هم گفته که من آرزوی مادرمو برآورده کردم و مادرم همیشه آرزو داشت که من تو پرسپولیس بازی کنم. و یه سری گلایی هم زده که الان این گلا رو با هم ببینیم. فخریان توی در واقع فصل گذشته توی شمس آذر 3 گل و 1 پاس گل در واقع به ثبت رسوند و گلایی هم که زده توی لیگ واقعا گلای خوشگلی هم هستن، مخصوصا گلی که به پرسپولیس زد با قیچی برگردون که خیلی گل خوشگلی بود. میخوایم الان در واقع بریم گلای در واقع مشتاق فخریان رو با هم ببینیم، گلایی که توی لیگ زد و گلای خدایش گلای خوشگلی هم زده. حالا موقعیت عالی برای شمس آذر، چه توپی رو برگشت و حالا در برگشت گل رو میزنه تیم شمس آذر. جریمه نیک نفس، فخریان میچرخه، فرصت داره، فخریان میزنه و چه اتفاقی داره میفته. بازیکنای شمس آذر صاحب توپ بشن، فخریان روی پای راست، فخریان چه گل قشنگی میزنه. چقدر قدرت حمله توپ خوبی داره و تمام کنندگیش هم خوبه. بازیکن جوون 22 ساله‌ای که خیلی خوب داره کار میکنه خودش. در ابتدای بازی در نیمه دوم اومد توی زمین بکنه، اما فرصت برای شمس آذر، حالا داره تک به تک میشه با دروازه یعنی شوت زن، قدرت حمله توپش عالی، برخلاف جهت و سمت و سوی مسابقه توپ سمت راست میاد، موقعیت هست برای تیم شمس و احسانی که انجام میده که شوت زن شوت والی که میزنن و تو درون دروازه قرار میگیره. مجتبی فخریان با یک شوت زیبا دار رو برای دومین بار، پرتاب بلند به درون محوطه جریمه، اونجا ضربه سر زدن، موقعیت میره به توی دروازه، گل برای تیم شمس آذر. مجتبی فخریان به زیبایی هرچه تمام. مجتبی فخریان بود که یه بازیکن آینده‌دار هست و میتونه خیلی برای پرسپولیس مفید باشه. یکی دیگه از خریدای پرسپولیس پیام نیازمنده که همونطور که خودتون میدونین یه بازیکن 30 ساله است و توی سپاهان عملکرد خوبی داشته و تو 6 سالی که توی سپاهان بوده 90 تا کلین شیت داشته و مدت قراردادش هم با پرسپولیس 2 ساله است و احتمال زیاد با اومدن در واقع پیام نیازمند گندوز رو بخوام بفروشن. امین کاظمیان که دیگه از خریدهای پرسپولیسه که یه بازیکن جوان 26 ساله است و تونسته عملکرد خیلی قابل قبول و خیلی خوبی توی آلومینیوم عراق داشته باشه و گلای خیلی زیادی زده و در واقع تونسته 9 گل به ثمر برسونه توی در واقع فصل گذشته که عملکرد خیلی خوبیه، با توجه به اینکه ما توی لیگ خودمون در واقع آقای گلای لیگ خودمون 14 15 گل بیشتر نمیزنن و تونسته 9 گل بزنه و
عملکرد خیلی عالی داشته توی آلومینیوم عراق و یک بازیکن جوان آینده دار هست و واقعا من خیلی خوشحالم که پرسپولیس داره رو به جوانگرایی میاره و داره از بازیکنان جوان بیشتر داره استفاده میکنه و ما هوادار پرسپولیس از بازیکنان پابسن گذاشته تیممون واقعا کمان تشکر رو داریم که برای تیم زحمت کشیدن، ولی هیچ در واقع بازیکنی از باشگاه بزرگتر نیست و ما هوادار پرسپولیس از همه‌شون تشکر میکنیم، ولی تیم برای اینکه بخواد آینده خودش تضمین کنه نیاز به بازیکنان جوان داره و خیلی از بازیکنایی که الان تو پرسپولیس هستن و برای تیم زحمت کشیدن و ما ازشون تشکر هم داریم باید از این تیم واقعا جدا بشن و بازیکن جوان بیان جاشو بگیرن و این تیم باید در واقع جوانگرایی کنه. ما زمان برانکو هم تیممون اگه واقعا به موفقیت رسید یکی از در واقع کلیدهای اصلی موفقیت پرسپولیس بازیکنان جوانی بودن که اون موقع تو پرسپولیس بازی می‌کردن و الان دیگه پا به سن گذاشته شدن و ما باید دوباره برگردیم به اون روزایی که در واقع زمان برانکو بود و اونجا بازیکنان جوان ما زیاد داشتیم. الان ما داریم برمیگردیم دقیقاً به اون روزا و بازیکنان جوانمون داره زیاد میشه. ما بعد مدت‌ها که یه کاظمیان داشتیم به اسم جواد کاظمیان، یه کاظمیان دیگه در واقع به پرسپولیس اضافه شد و بعد مدت‌ها که ما تو پرسپولیس کاظمیانی نداشتیم، کاظمیان دوم از راه رسیده و قراره حالا تو پرسپولیس ان شاءالله بهتره کنه و بیاد و در واقع اون عملکرد خوبی که توی آلومینیوم عراق داشته و تونست تو فصل گذشته 9 گل به ثمر برسونه تو پرسپولیس هم همین روند ادامه بده ان شاءالله. وینگر راست هست، یه در واقع بازیکن 28 ساله هست و می‌خوایم الان در مورد عملکردش هم صحبت کنیم و گلایی که زده رو یه نگاهی بهش بندازیم و ببینیم که این بازیکن تو فصل گذشته در واقع چه عملکردی داشته و چه گلایی زده که واقعا یه مهاجم فرصت طلب هست البته و هر موقعیت گیرش بیاد میتونه اون موقعیت تبدیل به گل کنه و میتونه برای پرسپولیس هم خیلی مفید باشه. خب بریم گلایی که کاظمیان زده رو یه نگاهی بهش بندازیم و بریم سراغ خرید بعدی پرسپولیس. محوطه جریمه فرصت برای آلومینیوم عراق. چه گلی گل اول به ثمر میرسه، یه ضربه استثنایی زده شد، چقدر قشنگ زد کاظمیان دیگه داخل محوطه جریمه و گل دقیقا مثل فخریان شوت زنه، یعنی پشت محوطه جریمه شوتای خیلی قشنگ میزنه. همین دیما به دست آوردن، حرکت خوب، میتونه ضربه‌ش رو بزنه. کاظمیان روی پای راستش میاره و گل توی بازیکن دقیقا مثل فخریان به استقلال گل زده، یعنی نشون میده که به استقلال خوب بلدن گل بزنه. تو دربی باید استقلالی‌ها نگران باشن چون هم فخریان هم کاظمیان هر دوشون به استقلال تونستن گل بزنن، یعنی جلوی استقلال خوب بلدن گل بزنن. نگاه کنیم این صحنه رو، خود کاظمیان و بازم گل بازم شادی میان رو پای بازیکن صاحب توپ، فرصت در اون محوطه جریمه، همه رو ریخته به همونجا توی دروازه، یه سوپر گل تاکتیکی، یه سوپر گل یکی از مزیت‌هایی که یه بازیکن داره این که قدرت حمله توپش خوب باشه که کاظمیان در واقع مثل فخریان هم این ویژگی رو داره. قدرت حمله توپ رو نگاه کنید، شوت زد، بازیکن باهوشی هست. در واقع گلایی که ما در مورد محمد امین کاظمیان بازیکن آینده داره در واقع فوتبال ایران و همچنین پرسپولیس که من از اینجا بهش خوش آمد میگم، همه فخریان، همه نیازمند، همه بیفوما و همه کاظمیان ان شاءالله بازیکنای بهتر و در واقع با کیفیت‌تر دیگه هم جذب کنیم و اتفاقی که الان افتاده و خودتون هم دیدین اینکه برقا رفت و می‌بینید که نور در واقع ویدیو کم شد و من فقط با یه لامپ کوچیک دارم فقط الان دارم ویدیو رو میگیرم و اتفاقی که برای ما ایرانی‌ها دیگه چیز عادی شده. حالا با این اگه نور کمه دیگه شما عذر بنده رو پذیرا باشین. بریم سراغ خرید بعدی پرسپولیس که رضا شکاری هست که یه مهاجم در واقع 26 ساله است که تونسته تو فصل گذشته 10 گل به ثمر برسونه و از سپاهان جدا شد و اومد پرسپولیس و امیدوارم که پرسپولیس بتونه عملکرد خیلی بهتری از سپاهان داشته باشه و بتونه مثمر ثمر واقع باشه. یه بازیکن میگم آینده دار هست، یه بازیکن باهوشه و
خرید بعدی که پرسپولیس داشت بیفوما هست که از استقلال خوزستان جذبش کردیم. 5 گل و 5 پاس گل تا الان داشته و عملکرد خوبی داشته. یه بازیکن کنگویی هست که توی تیم‌های اروپایی هم بازی کرده، مثل اسپانیول، مثل آلمریا و چند تا تیم اروپایی بازی کرده و عملکرد خوبی داشته. قدرت حمله توپ خوبی داره و یه نکته جالبی که در مورد بیفوما هست اینه که این بازیکن بیشتر مواقعی که تک به تک میشه با دروازه‌بان رو هم گل میکنه. یعنی من تمام گلایی که بیفوما به ثمر رسونده رو نگاه کردم، بیشتر مواقع یعنی من ندیدم تک به تک‌ها رو این خراب کنه، یعنی تک به تک‌ها رو همه رو گل میکنه و سابقه گلزنی بارسلونا هم داشته. که در مورد پیام نیازمند یه نکته که هست اینه که ما پرسپولیسی هر موقع دروازه‌بان جذب کردیم، ایرانی منظورمه، همیشه حاشیه دار بوده. مثلا بینامند حاشیه داشته، حامد لک حاشیه داشته و دروازه‌بان‌های اخیر ما همیشه حاشیه داشتن، ولی پیام نیازمند از اون جمله بازیکنایی که بدون حاشیه است و این بدون حاشیه بودن میتونه خیلی برای پرسپولیس در واقع خوب باشه. اما در مورد لیست خروجی پرسپولیس صحبت کنیم که این ویدیو زیاد طولانی نشه. لیست خروجی پرسپولیس گندوس هست، آل کثیر هست، سعید صادقی، سعید مهری، یاسین سلمانی، فرشاد احمدزاده است، مسعود ریگی، امید عالیشاه، کنعانی زادگان، امیری گبرسیانی و پورعلی گنجی. این بازیکنایی هستند که توی لیست خروجی قرار دارن، اما اونایی که احتمال جداییشون خیلی زیاد هست، گبرسیانی هست، سعید مهری، سعید صادقی، مسعود ریگی، آل کثیر هست، گندوز هست. این بازیکنایی هستند که احتمال جداییشون خیلی زیاده. بازیکنایی که میمونن: یاسین سلمانی، فرشاد احمدزاده، امید عالیشاه، کنعانی زادگان، امیری، پورعلی گنجی. بین اینا بازیکنایی که احتمال جداییشون زیاده و با توجه به اینکه سنشون رفته بالا احتمال اینکه از پرسپولیس جدا بشن هست: گبرسیانی، پورعلی گنجی، امیری، امید عالیشاه و یاسین سلمانی و فرشاد احمدزاده. یعنی این بازیکن‌ها هم با توجه به اینکه عملکردشون حالا به نسبت قابل قبول نبوده و با توجه به اینکه سنشون هم رفته بالا، این بازیکن‌ها هم احتمال جداییشون هم زیاده. اما در مورد امید عالیشاه صحبت کنیم که با توجه به اینکه پا به سن گذاشته، ولی من اعتقاد دارم که این بازیکن باید حتما تو پرسپولیس بمونه و حتی اگه بازی بهش زیاد ندن باز هم باید تو پرسپولیس بمونه، چون امید عالیشاه کاپیتان پرسپولیسه و یه تیم یه بزرگتر میخواد که در واقع امید عالیشاه ریشه پرسپولیسه، در واقع باید حتما تو تیم بمونه و هم یه تیم باید حتما یه بزرگتر داشته باشه که در مواقع پرفشار بتونه تیم رو جمع کنه و من اعتقاد دارم که بین بازیکنایی که پا به سن گذاشتن مثل گبرسیانی، مثل پورعلی گنجی، مثل امیری، حتی امیری هم میتونه گزینه باشه به جز عالیشاه که تو پرسپولیس بمونه، ولی امید عالیشاه اولویتش برای ما خیلی بیشتره و حالا امیری بازیکنی که برای پرسپولیس خیلی زحمت کشیده، ولی بالاخره اگه از پرسپولیس جدا بشه خب اونقدری حالا ما روش حساس نیستیم، ولی برای امید عالیشاه با توجه به اینکه میگم همیشه وقتی تو بازی یا تو پرسپولیس همیشه وقتی تو زمین اومده همیشه صدشو گذاشته و همیشه با توجه به اینکه سنش هم بالا بوده همیشه بهترین بازیشو ارائه داده و از طرفی هم برای پرسپولیس همیشه مفید بوده و یه جورایی میشه گفت که در واقع ریشه پرسپولیسه و حتی اگه بازی بهش زیاد نده کارتال باید تو پرسپولیس بمونه و روی نیمکت بشینه، اشکالی نداره و گاهی مواقع نیاز هست که امید عالیشاه بیاد تو زمین و بتونه تیم رو جمع کنه. و بین این بازیکنایی که من گفتم، بین بازیکنای پا به سن گذاشته‌ای که من خودم گفتم، با جدایی امید عالیشاه فقط مخالفم. ما بقیه تیم بازیکنایی که پا به سن گذاشته شدن مثل در واقع امیری، مثل گبرسیانی، مثل پورعلی گنجی، مثل فرشاد احمدزاده، این بازیکن‌ها بهتر از پرسپولیس برن و بازیکنان جوان رو بگیریم، مخصوصا تو خط دفاعی پرسپولیس که ما خیلی ضعف داریم و نیاز داریم که بازیکن‌های در واقع جوان آینده‌داری بیان تو خط دفاعی پرسپولیس که بتونن خط دفاعی ما رو برای چندین سال تضمین کنن. این از لیست خروجی‌های پرسپولیس بود. اما خریدای احتمالی که پرسپولیس ممکنه داشته باشه، پرسپولیس داشته باشه ترابی هست که حالا با توجه به اینکه میثاقی دعوتش کرده بود گفت که من یه سال با تراکتور قرارداد دارم، ولی حالا نمیشه گفت ممکنه از تراکتور جدا بشه و بیاد پرسپولیس. زاده هست که عملکرد فوق‌العاده داشته و ما خیلی امید داریم که بتونیم گلیزاده رو جذب کنیم. هر موقع که پرسپولیس اقدام کرد برای جذب گلیزاده در واقع درخشش رو شروع کرد. یعنی انگار هر موقع پرسپولیس اقدام میکنه گلیزاده در واقع استارت میزنه و گلزنی‌ها شروع میشه و اینا. این باعث میشه که پرسپولیس نتونه گلیزاده رو جذب کنه
و شهریار مقالو و عارف آقاسی هم دو تا بازیکنی هستن که حالا میگن که پرسپولیس دنبالش هستن که این دو تا بازیکن رو هم جذب کنن و البته شهریار مقالو رو خیلی دنبالشن، تراکتور و استقلال و سپاهان هم دنبالشن و امیدوارم که بتونیم شهریار رو دوباره جذب کنیم و برگردونیم پرسپولیس. و یه بازیکنی هم هست که مدافع راست آرانیاسپور هست که به اسم فلوران هاردر ونای، فامیلی خیلی سختی هم داره، یه مدافع راست مال آلانیاسپور هست که این هم یه شایعی حالا پیش اومده که احتمال داره پرسپولیس برای تقویت خط دفاعیش این بازیکن هم جذب کنه. ما میگیم ما تو خط دفاعی خیلی ضعف داریم، مخصوصا اینکه توی کورنرها ما زیاد گل می‌خوردیم و اینا. این خط دفاعی پرسپولیس واقعا توی این فصل که گذشت خیلی افتضاح بود و برای همین من میگم که پورعلی گنجی و گویلسیانی پا به سن گذاشته شدن، باید حتما از پرسپولیس برن و حالا کنانی زادگان میشه یه مقدار بهش تخفیف داده و اینکه بمونه تو پرسپولیس، ولی این دو تا بازیکن عملکرد خوبی نداشتن و بهتر از پرسپولیس برن، مگه اینکه کارتال بتونه در واقع تیم رو روی این بازیکن‌ها اثرات مثبتی بذاره و بتونه اینا رو درست کنه و یعنی وقتی اینو داشته باشه که بتونه روی این بازیکن‌ها کار کنه، وگرنه با این عملکردی داشتن بهتر از پرسپولیس برن و یه مدافع جوون درست حسابی ما بیاریم. در مورد خرید احتمالی خارجی پرسپولیس حالا هنوز من خبری به گوشم نرسیده ولی امیدوارم بازیکن خارجی با کیفیت خوبی بیاریم. پرسپولیس همیشه تو جذب بازیکن خارجی بجز یورگن لوکادیا همیشه ما تو جذب بازیکن خارجی ما همیشه افتضاح عمل کردیم. یعنی من یادم نمیاد پرسپولیس بازیکن خارجی خوب جذب کرده باشه بجز یورگن لوکادیا که اونم شانس نداشتیم و گذاشت رفت. بجز اون من یادم نمیاد بازیکن خارجی خوبی داشته باشیم. اگه هم داشته باشیم هم حالا خیلی کم بوده، یعنی در کل تو جذب بازیکن خارجی ما زیاد خوب عمل نکردیم و این در واقع در مورد بازیکنایی بودن که پرسپولیس جذب کرده و لیست خروجی‌های پرسپولیس و لیست خریدای احتمالی بود که ما صحبت کردیم.